سلام رفقا، من میلاد میستیکم و خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امشبم در خدمت شما با یه داستان ترسناک جدید. اگر موافق باشید بریم و داستان امشب رو بشنویم. معمولاً کسی که به گنج و ثروت برسه هیچ وقت ریسک نمیکنه و نمیاد داستانش رو برای همه بگه. اما من با تغییر اسمم تصمیم گرفتم این کارو بکنم و جریان ماورایی زندگیم رو برای شما تعریف کنم. من البته مشکلی ندارم چون که ایران نیستم. اون یکم ترسیم که دارم به خاطر پسرخالم مرتضاه که هنوز توی ایرانه. اجازه بدید داستانم رو از اولش براتون کامل تعریف کنم. اسم من قاسمه. الان توی سوئد زندگی میکنم و 43 سالمه. سالها پیش زمانی که من 19 ساله بودم توی ایران و شهر اصفهان زندگی میکردم. من تک پسر خانوادم و یه خواهر دارم که 1 سال از من کوچیکتره. من و شیما خواهرم دوست و رفیقی نداشتیم، اما به جاش تمام تفریح و گشت و گذارمون با مرتضی و نسترن دختر و پسر خالمون بود. ما از بچگی با همدیگه یه تیم بودیم. اونا توی روستا زندگی میکردن و ما توی خود شهر. اما من و شیما تا یه تعطیلی میشد سری میرفتیم پیش اونا. نسترن دختر خالم با شیما 2 ماه اختلاف سنیشونه، اما مرتضی از من 2 سال بزرگتره. تابستون شده بود و ما هم که 3 ماه تابستون رو هر سال اونجا بودیم. اون سال هم مثل همیشه اونجا بودیم و شب روی پشت بوم نشسته بودیم. مرتضی گفت بچه‌ها میایید فردا بریم به سمت دلیجان. من گفتم بریم دلیجان چی کار؟ اون گفت یه غار اونجا هست که خیلی معروفه. آخر هفته ها مردم میرن اونجا، اما وسط هفته خیلی خلوته. کلی حال میده. یکم جوجه میگیریم و تجهیزاتمون رو بر میداریم و میریم و شب رو اونجا میمونیم. شیما گفت خطرناک نیست؟ مرتضی گفت مثلا چه خطری؟ شیما گفت مثلا حیوان وحشی چیزی باشه. مرتضی بهش گفت اونجا کوه دیگه، توی طبیعت همه چیز هست، اما جاش خوبه، امنه. من شنیدم خیلیا با خانوادهشون میرن اونجا و شب و میمونن. همون موقع نسترن به شیما گفت دختر یکم مثبت فکر کن، از چی میترسی؟ من گفتم مرتضی اگر فکر میکنی که برای دخترها مشکلی پیش نمیاد من حرفی ندارم، بریم. مرتضی گفت نه بابا خیالت راحت، همه چیز خوبه. ما شب رو تا دیر وقت با هم دیگه صحبت کردیم و بعدش هم گرفتیم خوابیدیم. فردا صبح وسایل و تجهیزات رو برداشتیم و کارامون رو انجام دادیم و ظهر که شد حرکت کردیم. ما اون موقع ماشین نداشتیم. یه ماشین دربست گرفتیم و ما رو تا روستای نزدیک اون کوه برد و رسوند. از اونجا به بعد و پیاده را افتادیم. بالاخره رسیدیم به اون غار. وقتی رفتیم جلو دیدم 3 تا پسر داخل غار نشستن و برای خودشون سور و ساعتی پهن کردن. مرتضی رفت جلو و باهاشون صحبت کرد. اونا گفتن ما بچه همین روستای پایین هستیم و از دیشب اینجا بودیم. الان هم دیگه میخواستیم بریم. خداییش جوونای خوبی بودن و وقتی که دیدن ما دختر همراهمونه خیلی زود جمع جور کردن و وقتی که داشتن میرفتن یکیشون به من گفت داداش اینجا جاش امنه، هیچ خطری هم نداره، اما اگر 1% اتفاقی افتاد بیایید روستا و بگید با هاشم زلفی کار دارم، خونه ما رو بهتون نشون میدن. یه کلبه درویشی هست، اگرم مشکلی بود ما در خدمتتون هستیم، خیالتون راحت باشه.
اون بنده خدا فکر میکرد نسترن و شیما دوست دخترامونن، اما من بهش گفتم ما خواهر و برادریم و اینا هم دختر خاله و پسر خاله های منن. اونم یه خنده‌ای کرد و رفت. ما وسایلمون رو از کوله هامون در آوردیم و نشستیم. خلاصه شب شد. من یه چراغ آویز داشتم که از بالای سقف غار آویزونش کردم و با بچه ها نشستیم و پاسور بازی کردیم. خداییش کلی خندیدیم و خیلی خوش گذشت. وقت شام شده بود و منم میخواستم که آتیش روشن کنم. رفتم و یه مقدار چوب جمع کردم و اومدم جلوی غار. نسترن اومد جلوی غار و یه دفعه داد کشید. اونجا صدا میپیچید و انعکاس صدا بر میگشت. همینطور که من مشغول بودم پشت سر شیما هم اومد و بهش ملحق شد و دوتایی داد میزدن و صداشون بر میگشت. اما یه دفعه بین صداهایی که میآمد یه صدایی مثل قررش غیر طبیعی شنیدیم. دخترها سری متوجه این صدا شدن و گفتن این صدای چی بود؟ من برای اینکه نترسن گفتم صدای چی میخواستید باشه؟ صدای خودتونه دیگه. اما همون لحظه دوباره اون صدا اومد. مرتضی اومد و گفت قاسم حتما یکی داره سر به سرمون میذاره، چیزی نیست، کارتو بکن. دخترا شما هم بیایید داخل و بشینید، دیگه بسته. من میخواستم آتیشو دورتر از غار درست کنم، اما یه حسی بهم گفت بیا نزدیک غار درست کن. شاید درکش براتون سخت باشه، اما واقعا یه حسی میگفت اونجا باشه. دیدین وقتی که میخواید کاری رو انجام بدید یه حسی بهتون میگه نه این کارو نکن. اینم دقیقاً همینطوری بود. من عادت دارم وقتی که آتیش رو درست میکنم اول کمی زمین رو میکنم که یه چاله باشه، بعد دورش سنگ میچینم و بعد از کنار یه طرفش یه راهو برای هوا باز میذارم که از بغل هوا بکشه و آتیش نفس داشته باشه. اون شبم طبق عادتم با یه تیکه چوب زمین رو یه خورده کندم که یک دفعه یه تیکه چرم تا شده از زیر زمین اومد بیرون. من به بچه ها گفتم بچه ها بیاید ببینید چی پیدا کردم. همه اومدن. زیر نور اونو بازش کردم. داخلش چند تا استخون بود. کف پشت چرم با حروف عربی یه چیزایی نوشته بودن. شیما گفت حتما نقشه گنجه. مرتضی گفت نه بابا، مردم میان طلسم و دعاهاشون رو اینجور جاها دفن میکنن، بندازش کنار، چیز مهمی نیست. من آتیش رو روشن کردم و منتظر بودم آتیش زغال بشه تا غذا رو آماده کنم. اما من بی اختیار یه دفعه اون چرم رو با چیزایی که داخلش بود انداختم توی آتیش. اصلا نمیدونم چرا این کارو کردم. اینم مثل همون حسی که بهتون گفتم بود. مرتضی کنارم بود و چیزی که من با چشمام دیدم اونم دید. آتیش دود داره و خب اینم طبیعیه که دود بره بالا و پراکنده بشه. اما وقتی که اون چرم و استخونها سوخت دودش روی نوک شعله چرخید و بعد جمع شد به یک سمتی و رفت روی هوا. من اومدم به مرتضی بگم تو هم دیدی؟ که اونم همزمان با من گفت اون چی بود؟ دخترها یه دفعه گفتن چی شده؟ من گفتم هیچی بابا، یه شهاب سنگ رد شد، داشتم به مرتضی نشونش میدادم. مرتضی به من یه نگاهی کرد و من خیلی آروم در گوشش گفتم مرتضی این به نظرت عادی بود؟ اون گفت نه اصلا عادی نبود. من گفتم به نظرت این دود و اون صدا به همدیگه ربطی ندارن؟ اون گفت جناییش نکن بابا، هیچی نیست. ما غذا رو درست کردیم و خوردیم و بعد نشستیم با هم دیگه یه دست چاربرگ زدیم و دیگه دیر وقت بود.
ما هممون کیسه خواب داشتیم. شیما اومد کنار من و کیسه خوابش رو باز کرد و رفت داخلش. مرتضی هم سمت چپ من و نسترن هم اون انتها به ردیفی خوابیدیم. من خیلی فکرم درگیر بود، اما کم کم چشمام گرم شد و خوابیدم. میدونم حرفمو باور نمی کنید چون خیلی غیر طبیعیه، اما قسم میخورم که هر چیزی که میگم عین حقیقته و ذره‌ای دروغ توش نیست. یه صدای زنونه توی سرم پیچید که اسم منو صدا میزد. من از جام بلند شدم. اون صدا میگفت از من نترس و بیا بیرون از غار. میخواستم مرتضی رو صدا کنم، اما این کارو نکردم و بی اختیار از غار رفتم بیرون. من دیدم یه زن با موهایی سیاه و بلند و لباسی سفید نشسته بیرون از غار. نمیدونم چرا، اما اصلا ازش نترسیدم. رفتم جلو و بهش گفتم تو کی هستی؟ سرشو به سمت من برگردوند. چشماش سیاه بود و سفیدی چشماش خیلی کم بود. اون شب ماه تو آسمون بود و قرص ماه کامل بود و قشنگ همه جا رو روشن کرده بود و خیلی راحت میتونستم ببینمش. اون گفت تو امروز منو آزاد کردی. من و قبیلم به تو مدیونیم. گفتم قبیلت؟ مگه اهل کدوم روستایی؟ من چطوری آزادت کردم؟ گفت اون طلسمی که انداختی توی آتیش، اون باعث شد که من آزاد بشم. من گفتم مگه تو انسان نیستی؟ اون گفت نه، من یه جن از قبیله‌ای به اسم ساجودم. ما مسلمان هستیم و با انسان‌ها اصلاً کاری نداریم. در وجود تو چیزی بود که افراد قبیله من تونستن از طریق تو منو آزاد کنن. من ماتم برده بود. واقعا نمیدونستم باید چی بگم. اون گفت برای قدردانی از تو چیزی از من بخوا. اگر در توانم باشه برات انجام میدم. من تو اون لحظه چیز خاصی به ذهنم نمی رسید. منم دقیقاً مثل همه شما اول به پول فکر کردم. اون گفت من میتونم ذهنت رو بخونم. تو مطمئنی که ثروت و پول میخوای؟ من با سرم حرفش رو تایید کردم. اون گفت در نزدیکی روستای شما یه قبرستان قدیمیه. اون درست میگفت. مردم روستای ما به هوای قبور گبری خیلی اونجا رو میکندن. اون گفت به سمت شمال قبرستان که میری یه تخت سنگ خیلی بزرگه. درست زیر اون یه خزانه قدیمیه که داخلش به اندازه‌ای که ثروتمند بشی سکه های طلا و ظروفی از جنس طلاست. اما اینو باید بدونی که اونجا طلسم داره و باید خودت این مشکل رو حل کنی. همون لحظه با صدای مرتضی از جام پریدم که گفت قاسم با کی داری حرف میزنی؟ برگشتم و بهش گفتم تو هم دیدیش؟ مرتضی گفت خل شدی؟ کیو دیدم؟ گفتم اینهاش. تا برگشتم دیدم اون دختر اونجا نیست. گفت حالت خوبه؟ من گفتم آره خوبم، اما یه دختر اینجا بود، خودم دیدم. خلاصه من نشستم و همه چیز رو برای مرتضی تعریف کردم. اون اول حرف منو باور نکرد. ما فرداش صبحانه خوردیم و بدون اینکه به بچه‌ها چیزی بگم با مرتضی برگشتیم. توی مسیر بهش گفتم مرتضی تو فکر کن که 1% حرفای من درست باشه. تو حاضر نیستی امتحانش کنیم؟ اون گفت باشه حرفتو قبول میکنم، اما مگه نمیگی که اون دختر جن بهت گفته که اونجا طلسم داره؟ گفتم چرا؟ گفته که باید طلسمشو باطل کنیم. گفت
خب پس باید اول ببینیم کی میتونه این کار رو انجام بده. من گفتم تو کسی رو سراغ نداری؟ گفت چرا دارم. اتفاقاً طرف کارش همینه. از هر کجای ایران که فکر کنی میان و میبرنش برای باطل کردن طلسم. اتفاقاً وضع مالیش هم خیلی خوبه. گفتم خب خوبه دیگه، همین که گفتی رو بیار. اون گفت نه دیگه، یه مشکلی داره. اون اصلاً قابل اعتماد نیست. من شنیدم خیلی ها رو دور زده. بچه های روستا توی حفاری هاشون یه چیزایی پیدا کرده بودن. چون که اون آشنا داشت بردن بهش دادن که براشون بفروشه. اما اون دورشون زد. من گفتم غلط کرده، تو بگو بیاد، اگه دورمون زد خودم به حسابش میرسم. مرتضی گفت به همین سادگیایی هم که میگی نیست. اون موکل داره، یعنی همون جن. اون جن داره، اونا نمیذارن کسی سمتش بره. تو فکر کردی موسی وقتی که گنجش رو بهش داد نرفت دنبال پولش؟ میدونی چه پدری ازش در آورده بود؟ گفتم مرتضی ما که کسی رو نداریم که بشه بهش اعتماد کرد. به قول تو شاید اصلا من توهم زده باشم و اونجا هیچی نباشه. تو حالا بگو بیاد، امتحانش که ضرری نداره. خلاصه مرتضی فرداش رفت و احمد جنی رو آورد. بهش احمد جنی میگفتن چون همه میدونستن که اون جن داره. اون لعنتی به محض اینکه اومد در جا تایید کرد و گفت این جایی که شما پیدا کردید بار خوبی داره، اما طلسمش یه مار سیاه بزرگه که اون موکل دفینه است. من میتونم درستش کنم، اما مالتون رو باهاتون شریک میشم. هر چی بود تقسیم 3 میکنیم. قبوله؟ منم سریع قبول کردم و گفتم باشه، تو انجامش بده، تو هم با ما شریک باش. اون شروع کرد به اجرای مراسمات و اینجور چیزا. من با چشمای خودم دیدم که یه مار سیاه از زیر اون تخت سنگ اومد بیرون. یه دفعه 2 موجود دود مانند از زیر زمین بیرون اومدن و با اون مار درگیر شدن و اون مار سیاه رو تیکه تیکش کردن. من که از ترس داشتم سکته می کردم. احمد جنی وقتی که کارش تموم شد گفت خیلی خوب، من کارم رو انجام دادم، حالا نوبت شماست. از الان کارتون رو شروع کنید و وقتی که بارو در آوردید سهم منو بدید که میخوام زودتر بفروشم و پولش کنم. من گفتم پس سهم ما چی؟ گفت خب خودتون بفروشید. مرتضی گفت خیلی خوب باشه، وقتی که در آوردیم برات میاریم و بهت میدیم. ما باید اول کارمون رو شروع کنیم، در اومد بهت خبر میدیم. اون یه خنده مرموزی کرد و از اونجا رفت. من به مرتضی گفتم این که میتونه بار خودش رو بفروشه و آشنا داره، چرا نمیذاری بدیم به خودش؟ مرتضی گفت دیوونه، گفتم که این اصلا قابل اعتماد نیست. من اون موقع زیاد بهش گیر ندادم و شروع کردیم به کندن. وقتی که به اتاقک رسیدیم مرتضی گفت برو عقب. گفتم چرا؟ چی شده؟ گفت اینجا گاز داره، باید اول گازشو بسوزونیم. من گفتم باشه و اون یه تیکه پارچه رو آتیش زد و انداخت روی چاله. من دیدم درست میگه، اونجا آتیش گرفت. گفتم پسر تو این چیزا رو از کجا یاد گرفتی؟ گفت حالا دیگه تو کاریت نباشه، بیا چاله رو گشاد کن که بریم پایین. ما اون چاله رو گشاد کردیم و وقتی که رفتیم پایین دیدیم که 2 کوزه پر از سکه های طلای قدیمی اونجاست. من داشتم از خوشحالی پرواز میکردم. من اول از اتاقک رفتم بالا و کوزه ها رو از مرتضی گرفتم و گذاشتم بیرون. پشت سر من مرتضی هم اومد بیرون.
همینطور که داشتیم به کوزه ها نگاه میکردیم یه دفعه یکی از همون موکلای احمد جنی رو دیدم که عقب ایستاده و داره نگاهمون میکنه. من فکر میکنم که منظورش از این کار این بوده که مبادا فکر دور زدن به سرمون بزنه. به مرتضی گفتم مرتضی بیا همه رو بدیم به احمد جنی تا برامون بفروشه. ما که کسی رو نمیشناسیم. میترسم همین مالم از دستمون بره. بعدشم دیدی که اون اصلاً به ما نگفت که همه ی بارو برام بیارید. گفت فقط سهم خودم رو بدید. اگر میخواست دورمون بزنه که نمیگفت خودتون سهمتون رو بفروشید. مرتضی گفت امان از دست تو. ببین قاسم، من شک ندارم که این ما رو میپیچونه، اما باشه ریسک میکنیم و میدیم بهش. به خدا که اگر بخواد منو بپیچونه خودم با همین دستای خودم میکشمش. ما خاکایی که کنده بودیم و ریختیم سر جاش تا کسی متوجه اونجا نشه. بعد همون شبونه کوزه ها رو بردیم و تحویل احمد جنی دادیم. اون گفت من باید با قیمت خوب اینا رو بفروشم. شما باید یه مدت صبر کنید و به هیچ کسم چیزی نگید. من براتون دلار میارم. خیالتون راحت باشه. ما هم که خیلی خوشحال بودیم و برگشتیم خونه. همش داشتیم با هم دیگه یواشکی نقشه میکشیدیم که چی بخریم و با اون پولا چی کار کنیم. 2 هفته ای گذشت و خبری ازش نشد. 2 هفته شد 1 ماه و باز هم خبری ازش نشد. هر چی دنبالش گشتیم نبود که نبود. مرتضی به من دائم سرکوفت میزد که تو باعث شدی اون مال از دستمون بره. منم که دنیام زیر و رو شده بود. یه چند وقتی با مرتضی دعوام شده بود و نمیرفتم پیشش، اما دائما به خونه احمد جنی سر میزدم. دیگه ناامید شده بودم. یه شب یاد اون دختر افتادم، همون جنی که به من کمک کرده بود تا این گنج رو پیدا کنم. با خودم گفتم بذار برم اونجا و شبو بمونم، شاید دوباره دیدمش. این بار تنهایی رفتم. از بعد از ظهر اونجا نشستم تا خود شب. وقتی که شب شد دائم صداش میکردم، اما خبری نبود. خیلی حالم خراب بود و ناامید شده بودم. نزدیکای صبح بود و هوا دیگه داشت کم کم روشن میشد و من داشت خوابم میبرد. همین که کنار آتیش بودم دوباره صداش رو شنیدم. اون گفت من بهت گفتم 1 بار میتونم کمکت کنم، نه بیشتر. من گفتم اگر اصلاً به من نشونی اون گنج رو نمیگفتی من خیلی راحت‌تر بودم. الان دیگه با چه امیدی اصلاً زندگی کنم؟ اون گفت تو با آدم بدی معامله کردی. من اجازه نداشتم بیام و باهات صحبت کنم، اما رئیس قبیلمون دلش به حالت سوخت و گفت بیام کمکت کنم. تو برگرد خونت و کاری به چیزی نداشته باش و منتظر بمون. من کاری میکنم که اون مرد بیاد و سهم تو رو بهت بده. من با شنیدن این حرف از خوشحالی داشتم بال در می آوردم. ازش تشکر کردم و آفتاب نزده بالا برگشتم خونه. درست 3 شب بعدش احمد جنی اومد با 2 تا کیف پر از دلار. اون به من گفت خدا لعنتت کنه، تو کی هستی؟ گفتم یه آدم عادی. تو میخواستی ما رو بپیچونی؟ اون گفت شماها باعث شدید موکلامو از دست بدم، خدا لعنتتون کنه. بیا بگیر و فقط به اون جنی که فرستادی سراغم بگو دست از سرم برداره. من همون موقع فهمیدم که کار اون جن بوده و رفته و حسابشو رسیده. من رفتم و سهم مرتضی رو بهش دادم. ما مثل آدمای عقده‌ای رفتار نکردیم. ذره ذره با اون پول شروع کردیم به کار کاسبی
و بدون اینکه حتی پدر و مادر و خواهرمون بفهمن با اون پولا کار کردیم. چندین سال بعد من از ایران خارج شدم و حالا پولامو که دیگه تبدیل شده بود به خونه و ماشین و شرکت و غیره رو فروختم و توی اینجا برای خودم یه زندگی خوب ساختم. خواهرم و پدرم و مادرم هم با خودم آوردم. تازه الان 1-2 ساله که من جریان رو بهشون گفتم و اونا از این جریان باخبر شدن. مرتضی هم مثل من همین کارو کرد، اما ترجیح داد که توی ایران بمونه. چند وقت پیش به یاد چیزی افتادم. یادم افتاد که اون جن اون شب به من گفته بود اونجا سکه و ظروف طلا هست، اما ما فقط سکه پیدا کردیم. یعنی ممکنه که هنوز زیر اون تخت سنگ جای دیگهش اون ظروف طلا مونده باشه. البته که هنوز اینو به مرتضی نگفتم اما میخوام که بهش بگم. از خدا برای همه شما جیبی پر از پول آرزو میکنم. رفقا، امیدوارم که از این داستان لذت برده باشید. برای حمایت از من فقط کافیه که این ویدیو رو لایک کنید و عضو کانال بشید. یک دنیا سپاس و شب به همگی خوش.